مسئله ولایت فقیه که تأسیس شد فقط به این است که بشه حکومت اسلام جلو استبدادها گرفته شود، جلو طاغوتها گرفته شود که هیچ فردی حق ندارد حکومت کند، هیچ شخصی حق ندارد بر ملت مسلط شود. تسلط بر مسلمین حرام است برای هر فردی که باشد. فقط امام مسلمین، یعنی اون کسی که هوای نفس ندارد، آن کسی که دانا به اوضاع زمان است، آن کسی که آشنایی به مکتب اسلام است، این در رأس باشد و سایر قوا زیر نظر او مرتب و منظم بشود تا بشود اسلام. اینجا مرکز مقاومت است.